تو هنوز اول پادشاهیت هیچ جا رو آباد نکردی، دنبال خراب کردن یک جای دیگه هستی. اما یک راه دیگه هم داریم که 2 هفته‌ای تو از اون مسیر به مازندران میرسی، اما یک راه کوهستانی و عجیب و پر از شگفتی و جادو هست. فردا صبح اول وقت کیکاووس لشکر خودش رو آماده میکنه، بهشون آماده باش میده و میگه بپوشید، حمله کنیم، به حرکت کنیم به سمت مازندران. یکی از پهلوانان خودش رو هم توی دربار نگه میداره به اسم میلاد که محافظت کنه از دربار و کشور وقتی که پادشاه توی کشور نیست و بهش میگه اتفاقی که نمیفته، ولی اگر اتفاقی افتاد زال و رستم رو خبر کن. و خداحافظی میکنن و به سمت مازندران حرکت میکنن. بعد از مدتی به حوالی مازندران میرسن. یک غروبی هست و پادشاه همون حوالی دروازه مازندران قبل از مازندران اتراق میکنه که یک استراحتی کنه. صبح روز بعد شاه به یکی دیگه از پهلوانان خودش به اسم گیو دستوری میده. این گیو یکی از پهلوانان بسیار مهم شاهنامه هست. بعد از رستم شاید دومین پهلوان قوی و بزرگ شاهنامه هست. پسر گودرز هست و گودرز هم پسر همون گشواد هست که توی قسمت‌های قبل داشتیم که اسرا رو از توی غار ساری نجات داد و همراه خودش به زابل آورد. به هر حال گیو خیلی اسم بزرگی است و حالا باش کار داریم توی شاهنامه. کیکاووس به گیو دستور میده که یک لشکری انتخاب کن و حمله کن به ورودی مازندران و هر کیو دیدی بکش و غارت کن. گیو هم همین کارو میکنه، یک لشکری انتخاب میکنه و به سمت مازندران میره. زن و بچه و مرد و بزرگ و کوچیک هر کی جلوی راش میاد میکشه، غارت میکنه و رفتارهای ظالمانه زیادی انجام میده. و بعدش هم به کیکاووس خبر میدن که مازندران واقعا همون جوری هست که اون خواننده اون شب تعریف میکرد و پر از گنج و آدمای خوشتیپ و طبیعت بکر و اینجور چیز هاست. کیکاووس هم خیلی خوشحاله از وضعیت، گنج ها رو براش میارن، کنیز ها رو براش میارن و خلاصه بهش خوش میگذره. این غارت و کشتار 1 هفته ادامه داره تا اینکه خبر میرسه به شاه مازندران. به شاه مازندران میگن که آقا یک قتل و کشتار و غارتی داره توی شهرت اتفاق میفته. شاه مازندران هم به فکر فرو میره که چاره‌ای پیدا کنه. یکی از دیوها به اسم سنجه که زیر دست این شاه مازندران هست، سنجه رو صدا میکنه و بهش میگه برو پیش دیو سپید و بهش بگو که ما دوچار همچین معضلی شدیم و خودتو برسون که ما داریم نابود میشیم. سنجه هم خودش رو به سرعت به دیو سپید میرسونه و بهش توضیح میده که شهر داره غارت میشه، مازندران داره نابود میشه. دیو سپید هم دلداری میده سنجه رو و بهش میگه نگران نباش، من الان میام. همون شب دیو سپید خودش رو میرسونه به خیمگاه کیکاووس و یک جادویی به کار میبره. یک ابر سیاه و یک خیمه سیاهی روی خیمه اینها برقرار میکنه و کاری میکنه که وقتی کیکاووس صبح روز بعد از خواب بیدار میشه میبینه که همه نابینا شدن و چشمای هیچ کدوم دیگه هیچ جا رو نمیبینه. دیو سپید اینها رو 1 هفته توی همین حال رها میکنه و بعد از 1 هفته خودشون نشون میده به اونها و میگه یک شاه بیخرد، این چه کاری بود تو کردی؟ تو هنوز اول پادشاهیت هیچ جا رو آباد نکردی، دنبال خراب کردن یک جای دیگه هستی. همون کشور خودت و اون تخت و پادشاهی خودت مگه چه اشکالی داشت که اونو رها کردی، این همه راه اومدی اینجا که از اینجا گنج ببری؟ خب بیا من برات گنج‌های خوب دارم. بعد همه اونها رو به یک اسارتگاه تنگ و تاریک میبره و صرفا یک غذایی بهشون میده که از گشنگی نمیرن. بعد همه اون گنج‌هایی که داشتن ازشون میگیره و همه رو ضمیمه یک نامه میکنه و میده به یک دیو دیگه به اسم ارژنگ و به ارژنگ میگه این نامه رو به همراه این گنج‌ها و به همراه این اسرا ببر و تحویل شاه مازندران بده. و توی اون نامه مینویسه که من مأموریتم رو انجام دادم ولی اینها رو نکشتم، صرفا گذاشتم که یک زجری بکشن، یک عذابی بهشون بیاد تا بفهمن دنیا دست کیه، یک گوشمالی بهشون داده باشم. ارژنگ هم حرکت میکنه،
تمام اسرا رو با خودش میبره، اون نامه و اون گنج ها رو هم همراه خودش میبره و همه رو تحویل میده به شاه مازندران. حالا خبر اسارت اینها قرار به ایران برسه. کیکاووس یک قاصدی رو انتخاب میکنه، یواشکی و پنهانی به سمت ایران میفرسته و میفرسته سراغ زال و میگه همون اتفاقی افتاد که تو گفتی و ما گیر افتادیم، بیا و به داد ما برس و پادشاهی داره از بین میره و یک جورایی به غلط کردن میفته. وقتی نامه به دست زال میرسه و زال مطلع میشه که پادشاه ایران اسیر شده، عصبانی میشه و با افسوس میگه من گفته بودم که این اتفاق میفته، من پیش بینی همچین روزی رو کرده بودم، اما به هر حال اتفاقی است که افتاده، باید یک چاره‌ای براش پیدا کنیم. بعد رو میکنه به رستم و میگه آماده شو، لباس رزم بپوش، تو برای همچین روزی ساخته شدی و الان هم باید بری پادشاه رو نجات بدی. با رخش برو به سمت مازندران، هر کی جلوت اومد از بین ببر و پادشاه ایران و پهلوانان رو از دست پادشاه مازندران و بقیه دیوها نجات بده. بعد برای رستم توضیح میده که از اینجا تا مازندران 2 راه داریم. یک راه کندتر و طولانیتر هست که کیکاووس از همون مسیر رفت، اما یک راه دیگه هم داریم که سریعتر به اونجا میرسه. 2 هفته‌ای تو از اون مسیر به مازندران میرسی، اما یک راه کوهستانی و عجیب و پر از شگفتی و جادو هست و تو باید از این مسیر بری که زودتر برسی. درسته که این مسیر سختی هست، اما من برات دعا میکنم و از طرفی اگر تو بخوای پهلوان بزرگی بشی، باید شگفتی های روزگار رو هم ببینی و سرد و گرم روزگار رو بچشی. من مطمئنم که تو از پس این مأموریت برمیای، اما برفرض هم که کشته بشی و از بین بری، این تقدیر خدا هست و ما نمیتونیم با قسمت خدا بجنگیم. رستم هم میگه من با پای خودم انگار دارم میرم توی جهنم، اما اطاعت میکنم، چی مهمتر از پادشاهی کشور، و با اعتماد به نفس آماده رفتن میشه و از پدر و مادرش خداحافظی میکنه. زال و رودابه هم با گریه رستم رو بدرقه این سفر عجیب و غریب میکنن. این سفر همون چیزی است که ما به اسم 7 خان رستم میشناسیم و به زودی دربارش حرف میزنیم.